به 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 باره کلا نه همچینی نه بهتره همچینی منیر شاه‌های ایران میرفتن خونه وزرا به مهمانی برای اون وزیر یک افتخار خیلی بزرگی بود که شاه آمده ولی سیتی لروین برای اینکه این وزیر باید از اینجا تا اونجا پالیسی تو کوچه بندازه شاه که میاد باید بهترین کادوها رو به شاه بده به نوکرها به فلان بعدم شاه اجازه داشت بره توی حرم زنهای خوشگل ولی زن اون بود توی حاج بابا زن طبیب رو برداشت برده اینا راست بود منیر اون وقت میگفتن که اگه من شاه بودم یه اسب بیار برای اعلیحضرت اسب عربی اعلیحضرت خرقه کهنه خودش نشون سمیه ماندو حالا تو هم هر شد اگر برای من کسی رو بردی من یک بیوماتر خودم رو بذار چیزی شده که بخوره از این ور بهشون بینه چون که اگر نه صحبت میکنه و نمیخواد آقا یالا از اون نون یک کیلو من بده آقای خاموشه این؟ من خاموشه این نسوزه الان خاموش میشه من وقتی کار میکنم یکیش من این رو توی روزنامه خوندم که یک کسانی که سیگار میکشید بدانید که این توتون سیگارت شما ممکنه توش کمی گرد باشه توی اون کاغذ سیگار هم که شما نمیدونید از چی ساختن ممکن است از کثافت ها ساخته باشه این کثافت ها رو که جمع میکنن به شهرها خیلی چیزا باش میزن در صورت که این یک برگ تنباکو کاغذ و این رو به هم پیچیدن من شبانه روز یکی میکشم هم و خودش هم وقتی کار میکنم خودش هم دوباره روشنش آها هی خاموش پس ببین کار عاقلانه هست شعر مونده اینا رو نباید بیچاره بوده در موقعی که بیچاره میشد این رو رفتن میزد در حضور من هیچ وقت فقط همین یک بار ازش دیدم در بسته ولی کلی نامه داره این ور اون نامه داره این ور اون ور اینا بعضی پیدا بکنید نامه ها رو نگاه بدارید جلد قشنگ بکنید بله دیگه توی کتابخانه در اروپا بذارید نگاه ببرن در ایران میشکنن خراب میکنن ایران نه بگید مثلا کتابخانه برلین کتابخانه لندن یک کتابخانه بزرگی یک مقدمه براش ممکنه بنویسید و کتاب ها کاغذ ها که خوب و واقعا قشنگه اونا رو چاپ هم بکنید یک کتاب دیگری بر اونها که اگر دیدید چیزی خوشایندی شما چند تا نامه دارین ازش؟ چند تا نامه دارین شما ازش؟ من دیگه نمیدونم هرچی داشتم دادم بهش چند تا دیگه هم سال داشته باشم زیاد ندارم میان دوستان شدم پیدا بکنه از این بپرسه هدایت با کی دوست بود بگرام بود بره ببینه کاغذ دارن کم کم جمع آوری بکنه بله شهید نورایی خیلی داره او دیگه مرد دیگه بله الان معلوم نیست است باید را زنش رو پیدا کرد و پرسید که آیا مکاتبا چند با داشتن نه با او داشتن ولی اون نامه ای که نورانی یک کتابی نوشت راجع به اون آلمانی که در جنگ در یه خانواده فرانسه میره و کتاب خیلی خوبیه خاموشی دریا آره
میدم به شما شد خدمه آقای دهبار سپمتون فرانسیز revenue pas ici, revenu. اگه میایم به پاریس باید تلفن من از زمانیم بخواهیم و خیلی خوشحال تلفن میشم بزنیم میوه بده که میوه چیزه نه من الان کمپوت از اون کمپوت که داریم یا pas de place ici. من از شما خیلی شنیدم از آقای جمال زاده همین نامه که میگه منیر خانم میاد پیش من و اینا حوصله‌اش سر نرفته. بله. شما فامیلتون در ایران هم؟ مونه سخت نیست؟ مونه جرسی بودم و بله من پایین و میدیو دوام مکان و دیره دی مزون دیوان و نفاد مزون این کوه وسطش این آرطاییه Une sorte de forêt. C'est la forêt. اونه Le dessus de la forêt. سفیده چیه؟ من هم دیگر نمی‌بینم. اونجا دیگه اونجا قسمتش مثل که خونه هست دیواره دیگه دیواره درخت روش نیست باقیش درخت روشه اونجا درخت نیست لا نقولون الشيء مخالف جاء ايش مو يقولون شماش بکنم خدا بکنم چیزی بخور من دیگه تو منم شوق پیدا بکنم من یک شب بون خوابیدم شب تاریخی جنگ تمام شده بود اون موقع من رفتم به پاریس سفر کرده بودم به پاریس که اون پیرادار برمیگشتم ترن بودم گرفته دیدم که صاحب منصب‌های فرانسه و انگلیسی و اونا پیش برده بودن مردم بیچاره آلمانی رو پیرمرد زن که مادم سوار ترن شده بودن که به اینا رو میکشیدن خیلی وحشتناک بود بعد من رسیدیم به بن در دفعه گفتن که این ترن از بن دورتر نمیره من میخوام برم به برلین شکار بکنم با تهران پیاده شدم رفت با چمدونم رفتم توی از گار بیرون تاریخ نمیتونم برم به یه هتلی باید پیدا بکنم نمیدونستم چیکار بکنم همینجور توی اون جلو محوطه که جلوی گار بود گار رو هم درش رو بسته بودن ما رو بیرون کرده بودن دیگران رفته بودن من فنا مونده بعد یک دفعه دیدم 2 نفر آمدن پلیس من تو اینجا چیکار میکنی؟ گفتم من مسافرم برم برلین با آلمانی حرف میزنم گفتن بی خود نگو بودم خود نمیگم پاسپورت میدم اینا خیلی ممکن بود مرا اذیت بکنن پاسپورت هم برم ایتویی نه هستی گفتم بله من دروغ میگی گفتم نه دروغ نمیگم چشمشون افتاد به تمرایی که روی پاسپورت من تمرایی او تو تمرای دیگه هم در معلوم شد اینا کلشون بعد من گفتم دارم که از قضا دو سه فهم داشتم اینا گفتم مرا ببرید یه هتلی شب بخوابیم دیدم هتلا فقط هتل نیست خراب شده فلان بالاخره که من نوبت کردن منو آوردن در گار رو باز کردن
گفتن توی کار بخواب تا فردا یک ترن بیاد سوار. من موندم شب خوابم نمی‌برد دستم بخوابم چمدونم رو بدوزم. شب بد گذشت تا اینکه فردا ترنی آمد و مرا برداشت برد برنم. این شب بونه من دیگه آلمان نرفتین شما؟ آلمان دیگه نرفتین؟ چرا من تا بعد از جنگ من تا 1931 در آلمان بودم. 1931. و کی اومدین آلمان؟ کی اومدین آلمان؟ آخه هیتلر آمد. هیتلر وقتی در زمان زیر که شما رو تو کوچه میدادن جوان‌ها خیلی 18 ساله 20 ساله 30 ساله اول تا میدیدن تو موتسیاه بدونی که با صحبت بکنن میزدن. حتی بعد رفتاری میکردم. منم موام و سیاه جوان بودم. دیدم اونجا بعدم یک جوان ایرانی خیلی خوب اهل تبریز اسمش عطایی پسر خیلی خوب بود ولی دیوانگی هایی داشت. آمده تو سفارت خودشو کشت.